لطفاً بفرمایید بشینید. دفعه بعد ایشالله. راستش میخواستم برم خونه دوستم. گفتم سر راه الینا رو هم با خودم ببرم. اینجوری که نمیشه. علی پسرم، نهار حاضره ها، زود آمادش میکنیم. حالا دفعه بعد. الان دیرمون میشه. الینا بریم؟ دخترم برو وسایلتو بردار. باشه. کاش بیشتر میموندین. غذا حاضره، یکم دیگه دوره هم میموندیم و میخوردیم. مامان من تو ماشینم، بیایید. خب پس انشاءالله بازم شما رو میبینیم خیلی زود. وسایل تو آوردی دخترم، بیا. الینا بریم؟ خیلی خوب، مراقب خودتون باشین. به امید دیدار که زود همو ببین. خدا نگهدار. بریم الینا. خدا حافظ. خوش باشی دخترم، سپردم به دست خدا. مواظب خودت باشه. با خواهرت خداحافظی نمی کنی؟ دخترم نگران هیچی نباش، باشه؟ خوشحال زندگی کن. برو عزیزم. خدا حافظ. رفتار زشتشون رو قشنگ دیدی؟ اگه یه ذره بیشتر میموندن مثلا چی میشد؟ اینا احترام حالیشون نیست. منم الکی غذا درست کردم. مگه نشنیدی دیرشون شده بود؟ مامان جون دیرشون نمیشد. اونا فقط با بردن الینا داشتن نشون میدادن چه لطف بزرگی دارن در حقمون میکنن. شما دوتا هم یه جوری سرخم کردین که انگار حق با اوناست. یه ذره احترام واسه خودتون نذاشتین. بس دیگه، من میرم تو اتاقم. الینا، این دفعه زندگیت به خاطر من نجات پیدا کرد. من علی رو مجبور کردم، بهش گفتم از خدا بترسه. یه جوری راضیش کردم که تو رو برگردونه، اما این اولین و آخرین فرصته. من مدیون شما. به جای مدیون بودن بهتره پشیمون باشی. اینجوری رابطه تو و علی محکم‌تر میشه. آشیونت هم خراب نمیشه. درست میگی. مامانم هم همینو میگه. من شرمنده میمونم تا زندگیم خراب نشه. پس الینا کاری نکن که علی ناراحت بشه. اگه اون دوست نداره با کسی تلفنی حرف بزنی یا از خونه بری بیرون، پس این کارا رو نکن که ناراحت بشه. اینجوری زندگی دست هم میپاشه. احتیاط کن. احتیاط میکنم. سعی میکنم کاری کنم که علی خوشحال باشه. آره سعی کن. کاری نکن که علی ناراحت بشه. بذار از زندگی با تو خوشحال بشه. شما نگران نباشین.
علی، تا کی میخوای از دستم ناراحت باشی؟ دارم باهات حرف میزنم. یه جوری حرف میزنی انگار نمک غذا رو کم و زیاد کردی. تا چند دقیقه دیگم آشتی. گناهی که کردی و هیچ وقت فراموش نمی کنم. هیچ وقت. تا آخر عمرم میخوای مجازاتم کنی؟ نه، اتفاقا به زن با جرأتی مثل تو باید جایزم داد. با پررویی تمام و خونسردی کامل چه راحت به من دروغ میگفتی. من احمقم اصلا نمیفهمیدم چی کار میکنی. داری بهم تهمت میزنی. تهمت میزنم؟ من دارم بهت تهمت میزنم؟ چه جوری روت میشه اینو بگی ها؟ باورم نمیشه انقدر بی حیا باشی. علی، من هیچ کاری نکردم که داری اینجوری به شرافتم توهین میکنی. این چیه؟ این چیه ها؟ این چیه؟ این چیه بگو؟ مگه تو خودت با زبون خودت به گناهت اعتراف نکردی؟ پس دهنتو ببند و خفه شو. الینا دخترم، امشب برای شام مرغ بپز. راستی علی ماهی دوست داره، اونم بپز. خانوم، شما خوبین؟ چیزی شده؟ با علی آقا دعوا کردین؟ نه، تو به کارت برس. خانوم، اینا خیلی ظالمن. تو این خونه دعوا تمومی نداره. گاهی مادر و پسر دعوا میکنن، گاهی هم که آقا وجدان میان دعواشون میشه. وجدان؟ منظورت همون بابای علیه؟ بله خانوم. علی آقا به قدری عصبی میشن که همه چی رو میشکنن، داد و بیداد راه میندازن. آخه خانواده شما چی تو اینا دیدن؟ این که کار سرنوشته. خانوم جان، بر جایی گیر افتادین. اینا از انسانیت هیچ بویی نبردن.